سلام، عرض ادب. شما دارید قسمت سوم رود رو تماشا میکنید. ازتون خیلی ممنونم. من یک کتابی رو جدیدن خوندم که تو این قسمت میخوام ایده هاش رو با شما به اشتراک بذارم، در موردش حرف بزنم، به نام افسردگی نهفته. در مورد یه افسردگی پنهانی حرف میزنه که سراغ آدم‌های کمال طلب میاد. عنوان دیگه کتاب اینه: راه رهایی از کمال طلبی وقتی که بر افسردگی نقاب میکشد. نویسندش خانم مارگارت رابینسون رادرفورد، یه روانشناس مطرحیه که 25 سال سابقه کار بالینی داره و تخصصش هم، یعنی بیشتر مراجعه کنندگانش هم در واقع اونایی هستن که درگیر مسئله کمالگرایی هستن. یعنی حدود 25 سال فقط راجع به این مسئله در واقع کار کرده، تجربه بالینی داره، خونده، درس داده و منجر شده تجربیات و خونده هاش به همچین کتابی. توش خیلی ایده جالبیه. من فکر میکنم ما هر چقدر که راجع به کمال طلبی حرف بزنیم واقعا کمه، برای اینکه یه درد مشترکیه که توی جامعه ما و توی نسل ما به شدت فراگیره و من فکر میکنم میلیون ها نفر به صورت پنهان دارن در واقع با کمال طلبی و کمالگرایی که دلایل تربیتی و فرهنگی هم داره اینا تشدیدش میکنه، دارن رنج میکشن و از هر زاویه‌ای که بهش نگاه کنیم، از زوایای مختلف که به این موضوع بپردازیم، این کمک میکنه که دانش عمومیمون راجع به این بالاتر بره و بتونیم در واقع هم خودمون هم جامعهمون حال بهتری داشته باشه. ترجمه این کتابو خانم شبنم درویش انجام داده و نشر میلکان هم به فارسی منتشرش کرده. قبل اینکه شروع کنیم اینم بگم که همونجور که میدونید من تحصیلاتم تو حوزه روانشناسی نیست و اگر راجع به این کتاب حرف میزنم نه در نقش یک روانشناس، بلکه در نقش بیشتر یک مبتلا دارم که داره جستجو میکنه که حال خودش بهتر شه، دارم به این موضوع میپردازم و کاری که دارم میکنم اینه که کتابی رو که یک روانشناس تو این حوزه نوشته برای مخاطب عمومی هم نوشته که شبیه من، در واقع برای مخاطبان عمومی مثل خودم تعریفش کنم، برای اینکه اون سطح دانش عمومیمون راجع به سلامت روان کمی بره بالاتر. برای همین تو این جور اپیزودا که موضوع روانشناسی، من سعی میکنم به متن کتاب و به اون چیزی که نویسنده روایت کرده وفادار بمونم و در واقع از خودم چیزی اضافه نکنم. برای همین تو این دفتر بزرگه در واقع نوشتم مسائل و وقتی هم توضیح میدم خیلی احتمالاً به خود دفتر رجوع کنم که اون روایت رو بتونم در واقع خیلی صریح و خیلی بدون در واقع فیلتر خودم بتونم منتقلش کنم. خانم رادرفورد توضیح میده که بین کمال طلبی و افسردگی رابطه پنهان و عمیقی وجود داره. تو این کتاب میره سراغ آدمایی که از بیرون ظاهرا همه چیز دارن و ظاهرا بسیار هم آدمای قوی به نظر میرسن، آدمای محکمی به نظر میرسن، آدمایی هستن که توی خانواده، توی شرکت، توی محیط دوستانشون، توی اکیپشون کسی هستن که اتفاقا بهشون رجوع میشه برای حل مشکلات، آدمایی هستن که رفتارهای تکانشی مثل اینکه یهو به هم بریزن، یهو یه دوره سنگین افسردگی تجربه کنن، نوسان عاطفی کنن، اینا رو بروز نمیدن، اما از درون پشت این نقاب اصلا هم درد نداشت و پشت این نقاب همه چیز مرتبه دارن رنج عمیقی رو تجربه میکنن و این رنج ممکنه یه جایی انقدر دیگه طاقت فرسا بشه که خطرناک بشه. راجع به کسایی حرف میزنه که ممکنه مثلا دست به اقدام وحشتناکی مثل خودکشی بزنن و آدمای پیرامونشون وقتی این خبر رو میشنون واکنششون اینه که چطور ممکنه همچین آدمی که انقدر محکم بوده که هیچ علائمی بروز نمیداده دست به همچین کاری بزنه. راجع به آدمایی حرف میزنه که پشت نقاب بی‌نقصی داشتن رنج میکشیدن. راجع به آدمایی حرف میزنه که همه زندگیشون بدون هیاهو، بدون سر و صدا، بدون اینکه به دیگران نشون بدن یا اعلام کنن، گرفتار چرخه‌های ترسناک و دردناک از خود بیزاری بودن، اما صدای رنجشون رو کسی نشنیده. بی هیاهو از درون رنج میکشیدن تا جایی که دیگه شرایط براشون بحرانی شده. این اپیزود در واقع هم برای شماست اگر
در واقع با ویژگی‌هایی که ذکر می‌کنیم دچار این کمال طلبی حادین و تبدیلش کردین بدون اینکه بدونید به افسردگی نهفته، هم برای شماست اگر این ویژگی رو ندارید اما در اطرافیانتون، در عزیزانتون، در اعضای خانواده‌تون یا در دوستانتون ممکنه کسی باشه که دچار این رنج بزرگ باشه و وقتی راجع به این بیشتر بدونید میتونید بهتر بهش کمک کنید، میتونید بیشتر شرایط اون آدم رو درک کنید. فرق افسردگی نهفته که از کمالگرایی میاد، یعنی اون ایده افسردگی نهفته با افسردگی‌های رایج شناخته شده، اینه که دیدن علائم افسردگی تو افراد کمالگرای افراطی خیلی کار سختیه. یعنی یه پرفکشنیست، یه کمالگرا به طرز پرفکتی میتونه پنهان کنه افسردگی رو، حتی از خودش. عنوان انگلیسی کتاب اینجا باز میتونه به ما خیلی سرنخ جالبی بده. اسم کتاب به انگلیسی Perfectly Hidden، یعنی به صورت بی‌نقصی پنهان شده و در مورد افسردگی حرف میزنه که یک کمالگرا به صورت پرفکتی حتی از خودش میتونه پنهان کنه. از نظر دیگران برای همین ممکنه حالش کاملا خوب به نظر برسه، اما زیر نقابش رازهای دردناکی ممکنه در واقع نهفته باشه و میخوایم امروز راجع به این رازها با هم حرف بزنیم. آدمی که دچار همچین حالتیه یک گسست دائمی رو درونش داره تجربه میکنه، یک گسست بین آن چیزی که تعریف میکنه و آن چیزی که درش میگذره، یک گسست بین احساسی که به خودش اجازه بروزشو میده و احساسی که عمیقاً و واقعاً درونش داره تجربه میکنه، یک گسست بین بیرون و بین درون، یک گسست بین خودآگاه و ناخودآگاه، یک گسست بین ایگو و بین سلف و یک گسست بین نقاب و بین خویشتن واقعی. در مورد این گسست حرف میزنه نویسنده که این فاصله بین درون و بیرون، اون بیرون بی‌نقص و اون درون مجروح با رنج پر میشه و راجع به این در واقع به ما تذکر میده. اگه دچار افسردگی کاملا نهفته باشید، از بیرون شبیه آدمای افسرده به نظر نمیرسید. آدمای افسرده انرژی ندارند، غمگینن، مثلا یه مسواک زدن ساده براشون خیلی وقتا طاقت فرساست. بقیه میفهمن که بی‌حوصله‌ان یا آشفتن، همیشه خوابن. خلاصه رفتاراشون میخوام بگم یه عالمه پیام به دنیای بیرون میفرسته که احتیاج به کمک دارن. اما افسردگی نهفته فرق داره. یعنی شما از درون افسرده اید اما با خودتون می جنگید که رفتارتون هیچ پیام کمکی ارسال نکنه و اینو تا جایی ادامه میدین که متاسفانه خیلی وقتا ممکنه دیگه دیر بشه. یعنی ممکنه دیگه اون روان زخم دیگه خیلی شدت پیدا کنه چون همه این مدت پنهانش کردید. برای همینه که این آدم‌ها وقتی یهو دچار بحران‌های خیلی شدید میشن، واکنش اطرافیان اینه که چطور ممکنه این آدم این کارو کرده باشه، چطور ممکنه ما دیشب باهاش حرف زدیم، ما دیروز دیدیمش. ولی وقتی کسی تو افسردگی نهفته به بحران میرسه، 0 تا 100 بحران رو جوری که نویسنده توضیح میده با سرعت بیشتری پر میکنه تا کسی که افسردگی رایج بالینی داره. برای اینکه اون کسی که افسردگی رایج بالینی نشون میده علائمی نشون داده و در واقع بروزی داشته که این باعث شده که حداقل خودش بدونه که تو چه شرایطیه. ولی در افسردگی نهفته حتی خود شخص ممکنه ندونه که درگیر چه رنجیه. برای همین وقتی یه تلنگری، یه محرکی از دنیای بیرون یهو بهش حمله میکنه، اون وقتی که دیگه مکانیزم‌های دفاعی یا ابزارهای لازم برای اینکه بتونه در واقع سرعت بحران رو کم کنه، بتونه با خودش در واقع یه جوری به آرامش برسه رو نداره، چون اصلا هیچ وقت فکر نمی‌کرده که به این مکانیزم‌ها یا به این ابزارهای دفاعی نیاز داره. در واقع نویسنده ببخشید من یه آب بخورم، این تو این جلسه آب داریم. در واقع نویسنده توضیح میده که اعتراف به افسردگی برای کمال طلب اعتراف به نقصه، اعتراف به عیبه، اعتراف به ضعفه. برای همین تا حد امکان تلاش میکنن که در واقع کار به بروز نشانه های افسردگی نرسه. برای اینکه اینو دقیق تر متوجه شیم ببینیم آیا ما اساساً این علائم رو داریم، آیا
این افسردگی نهفته‌ای که از کمال طلبی میاد در ما وجود داره یا نه، خانم مارگارت رابینسون رادرفورد میره بر اساس تجربهش 10 تا ویژگی رو معرفی میکنه و راجع به 10 تا ویژگی مشترک تو این آدم ها صحبت میکنه که ما در واقع میتونیم پیدا کنیم که ببینیم آیا این ویژگی ها رو ما داریم یا نداریم. و من سعی میکنم این 10 تا ویژگی رو هر کدوم خلاصه توضیح بدم، بعد دوباره بهشون البته برمیگردیم. پس 10 ویژگی افسردگی کاملا نهفته ایناست. ویژگی 1 اینه: صدای درونیتان دائما نکوهشگر و شرمنده کننده است. میدونید ما هممون یه صدای درونی داریم که یه گفتگوی درونی با خودمون داریم. تو این گفتگوی درونی گاهی وقتا لپ خودمون رو میکشیم، گاهی وقتا قربون صدقه خودمون میدیم، گاهی وقتا از خودمون خوشمون میاد، گاهی وقتا خودمون رو شرمگین میکنیم، گاهی وقتا خودمون رو تنبیه میکنیم. یعنی یک گفتگوی سالم مجموعه متنوعی از احساسات رو در واقع در خودش داره. اما آدمی که درگیر افسردگی کاملا نهفته است که ریشش همونجوری که گفتیم کمال طلبیه، صدای درونیش یه صدای غالب نکوهشگر و شرمنده کننده داره. این دائما داره تنبیهش میکنه. برای اینکه این نکته رو، این جمله رو بفهمیم، یه بار دیگه کمال طلبی رو در واقع به تعریفش فکر کنیم. خانم برنه براون که توی کتاب باز ما زیاد راجبش حرف زدیم و شرم پژوهه، کمال طلبی رو اینجوری تعریف میکنه. میگه که یک سیستم فکری خودویرانگر و اعتیاد آور است که هسته اش این باور است که اگر بی‌نقص زندگی کنم و همه کارها را بی‌نقص انجام بدهم و بی‌نقص به نظر برسم، مغزم راحتم میگذارد و دیگر میتوانم از احساسات دردناکی مثل شرم و قضاوت و سرزنش دور باشم. یعنی هسته این در واقع رفتار کمال طلبانه، این که تلاش میکنه اون آدم بی‌نقص به نظر برسه، اون صدای نکوهشگر و شرمنده کننده درونیه که دائما بهش میگه تو بی‌ارزشی، تو میدونی تو در واقع برای اینکه این صدا متوقف شه باید حتما کارهای بزرگ بکنی، کارهای بی‌نقص بکنی و این توی لوپ میندازه اون آدمو دیگه. یعنی در واقع اون کار رو انجام میده برای اینکه بی‌نقص باشه، ولی هیچ وقت اون صدای نکوهشگر که توضیح میدم ریشه در کودکی داره متوقف نمیشه و در واقع فقط این چرخه ها دردناک و دردناکتر میشه و این گفتگوی درونی اگر بهش نپردازیم ممکنه خشونت بارتر از چیزی که امروز هست هم بشه. این یکی از دردناکترین چرخه های ذهنی آدمیزاده که همه دارن، ولی تو بعضیا که دچار افسردگی نهفته میشن این گفتگو شدیدتر هم هست. دومین ویژگی افسردگی کاملا نهفته اینه: احساس مسئولیت شدید و بیش از اندازه دارید. در واقع یه ابر مسئولید، یعنی راجع به همه چیز و همه کس خودتون رو مسئول میدونید. تو کتاب راجع به یه شخصیتی، یه مراجعه کننده خانم مارگارت حرف میزنه به نام آدام که کودکی داشته که پدری که در واقع دائم المست و دائم الخمر بوده دائما بچه‌هاش رو شکنجه عاطفی و روانی و ذهنی و روحی میکرده. دنبال یه بهونه‌ای بوده که بچه‌ها رو به صف کنه و در واقع توی زمان طولانی 1 ساعته شماتتشون کنه که من چقدر کار میکنم، چقدر زحمت میکشم، شما چقدر قدر نشناسید، اینو کی شکسته، این تقصیر کی بوده و در واقع یه جورایی همه اون کامپلکس ها و عقده هاشو فرافکنی میکرد اینجوری روی بچه‌هاش. آدم بچه مسئولی بوده و یک جایی توی کودکی وقتی این شکنجه روحی، وقتی همه بچه‌ها رو جمع کرده بوده و پدر داشته در واقع عذاب میداده و مادرشون گریه میکرده، تصمیم میگیره که همه مسئولیت و همه تقصیرها رو به عهده بگیره. یعنی موردی که پدر دنبال مقصرش بوده رو اون انجام نداده بوده، اما دستشو میاره بالا و میگه کار من بوده، تنبیه میشه. و نویسنده توضیح میده که تو فرایند درمان هم آدم میفهمه هم درمانگر که انگار دیگه بعد از اون لحظه و بعد از اون سکانس که آدم در کودکی دستشو میاره بالا، انگار دیگه دست آدم همه عمر همون بالا باقی میمونه. یعنی این واکنش که در واقع همه چیز تقصیر منه و همه مسئولیت ها رو به من بسپارید و من همه چیز رو انجام میدم. میدونید این در واقع یکی از ریشه های همین کمالگراییه که منجر به افسردگی نهفته میشه.
من تو تجربه خودم توی کلاس، تو مدرسه، وقتی نوشته های شاگردامو میخوندم، پای قصه هاشون میشستم، یه چیزی که میدیدم اینه که بسیاری از بچه‌ها، یعنی این چقدر فراگیره، بسیاری از بچه‌های من در واقع برای والدینشون مجبور شده بودن والدگری کنن. یعنی یه جایی اون والدین، پدر یا مادر یا هر دو، به خاطر اینکه به بلوغ عاطفی نرسیدن و به خاطر اینکه مسائل خودشون نمیتونن حل کنن، از فرزندی که اتفاقا از بقیه بچه‌هاشون مسئولیت پذیرتره استفاده میکنن برای اینکه این بار سنگین رو روی دوش این کودک بذارن. و این عجب جنایت خاموشیه که تو میلیون ها خونه تو سرزمین ما داره رخ میده. یعنی جایی که والدین همچین کاری میکنن در حالی که باید والدگری بکنن برای فرزندشون، در واقع دارن این وظیفه رو روی شونه های لاغر و ضعیف کودکی میندازن که درگیر مشکلات خودش باید باشه و فرصت کودکی کردن رو ازش میگیرن. در واقع باوری که تو ذهن این کودک ایجاد میشه، چون آمادگی پذیرفتن و مسئولیت رو نداره، علاوه بر کلی روان زخمی که همیشه باش باقی میمونه، اینه که ارزش من در مواظبت کردن از دیگرانه. و اینجا جایی که ارتباط اون کودک با خودش قطع میشه و مسئولیتی رو میپذیری که اصلا آماده نیست براش. میخوام بگم شاید این برنامه، این حرفا، این کتابا بتونه کمک کنه، بتونه یه تلنگر باشه برای ما که اگر در کودکی فرزندمون ناخواسته، نادانسته چون این کاری باش کردیم، ولی الان شروع کنیم اون کار رو متوقف کنیم. الان مهمترین منبع التیام برای اون کودکی که شاید بزرگ شده خود ماییم که این کار رو کردیم و الان به این فکر کنیم که این رابطه هنوز امکان بازسازی و هنوز شانس احیا داره اگر ما متوجه آنچه که در کودکی انجام دادیم برای فرزندانمون بشیم. سومین ویژگی افسردگی کاملا نهفته اینه که برای دوری از احساسات دردناک و سرکوبشون ذهنتون رو مشغول نگه می‌دارید. میدونید، یعنی دائما زندگی و ذهنتون رو شلوغ می‌کنید برای اینکه اصلا سراغ اون احساسات دردناک نرید. یه مفهومی رو خانم رادرفورد راجبش حرف میزنه به نام تیغه کشی که این مدارای سالمه. یعنی چی؟ یعنی ما هممون تو زندگی یه بحرانی برامون رخ میده که اون لحظه توان مواجهه باهاش رو نداریم، برای همین تیغه کشی میکنیم. یعنی اون احساس رو فعلا میذاریم تو پستوی ذهنمون که بتونیم یه ذره سرپاتر شیم، یه ذره قوی‌تر بشیم و بعد میریم سراغش. ویژگی تیغه کشی اینه که صدای اون رنج از پشت این تیغه نازک هنوز به گوش میرسه، یعنی ما کاملا انکار یا سرکوبش نمی کنیم. اما در واقع کسانی که دچار افسردگی نهفته میشن آدمایی هستن که فقط تیغه کشی نکردن، بتون ریزی کردن. یعنی اون رنج رو و اون اتفاق رو گذاشتن یه جایی و کاملا سعی کردن فراموشش کنن. و یکی از روشاشون هم مشغولیت‌های زیاده. یعنی انقدر ذهنشون رو درگیر میکنن و انقدر زندگی شغلیشون، زندگی عادی و روزمرهشون انقدر شلوغ نگه میدارن و انقدر ذهن پرهیاهویی برای خودشون میسازن که صدای کودکی که درخواست کمک داره در ذهنشون رو نشنوند و اون صدا رو در واقع یه جورایی از بین ببرن. انقدر این کار رو انجام میدن که اگر روزی با رنجشون مواجه بشن دیگه حتی نمیشناسنش. و نکته مهم اینه که دوستان، ما با مجموعه نظریات روانشناسی در نظریه‌های مختلف از فروید و یونگ و آدلر و بقیه بگیرید، اینو میدونیم که رنج‌ها، دردها در تاریکی و در سکوت تکثیر میشن و دردناکتر میشن. یعنی با همه اختلافاتی که انواع نظریات و مکاتب روانشناختی با هم دارن، در یک نقطه با هم مشترکن. پس این حرفیه که میشه محکم و با صدای بلند این حرف رو زد و اون اینه که در رنج‌ها در سکوت تولید مثل میکنن. وقتی که ما فکر میکنیم که اونها رو سرکوب کردیم و بهشون توجه نمی کنیم، اتفاقا دارن دردناکتر میشن. یه جمله‌ای که نویسنده تو جاهای مختلف کتاب بهش اشاره میکنه اینه که درد ناآشنا ترسناکتر از درد آشناست. درد ناآشنا ترسناکتر از درد آشناست، چون درد آشنا رو آدم میتونه بالاخره چاره کنه، میتونه بروز بده، میتونه درک کنه، میتونه تحلیل کنه، میتونه ریشه یابی کنه، میتونه گریه کنه، میتونه التیام بده.
اما با درد ناآشنا اصلا طرف نشده و برای همین قدرت اون درد ناآشنا در قدرت ترسناکیه. یکی از مراجعان خانم رادرفورد بهش میگه اگه درد من برای صندوقچم خیلی بزرگ باشه براش گاو صندوق میسازم، به هر حال نمیذارم بیاد بیرون. و در واقع توضیح میده که این روشیه که اکثر کمال طلب‌ها تو زندگیشون انجام میدن، برای دردهاشون گاو صندوق‌های بزرگ میسازن که نیاد بیرون. اما اینجا خوبه که در واقع ببینیم که چرا ما اون احساس رو سرکوبش میکنیم. توی یه اپیزودی از رادیو راک که من خیلی اون اپیزود رو دوست دارم و دوست دارم شما هم بشنوید، اسمش هراس از احساسه. ما با استناد به یک کتاب دیگه ای راجع به این توضیح دادیم که چرا ما از بعضی از احساساتمون انقدر میترسیم که سرکوبش میکنیم. تو اون کتاب اون روانشناس توضیح میداد که این احساسات احتمالاً 3 تا ویژگی دارن، یا هر 3 رو دارن یا یکی رو. یکیش اینه که ممکن اون احساس ممنوع باشه، خب دیگریش اینه که ممکن اون احساس دردناک باشه و سومی اینه که ممکن اون احساس پیچیده باشه. یعنی ما یه احساس رو سرکوب میکنیم به دلیل اینکه ممنوع، دردناک یا پیچیده است. مثلا فکر کنید خانومی که در یه بار توی کتاب‌بازی مثال رو زدم ولی خوبه اینجا کار میکنه. مثلا فکر کنید خانومی که فرزندش رو به دنیا آورده و دچار افسردگی بعد زایمان شده. احساسی که داره نسبت به نوزادش تجربه میکنه اینه که خب اون احساس رایج یا اون کلیشه هایی که جامعه راجع به رابطه مادر و فرزند میگن رو اون نداره. پس این ممنوعه که در واقع او بخواد بروز بده که الان نمیخواد وقت زیادی با کودکش بگذرونه. این دردناکه که بخواد فکر کنه که من نسبت به بچم الان مثلا گاهی وقتا حس خوبی ندارم چون با اون کلیشه های هنجارهای خوب جامعه نمیخونه. و این پیچیده است که او بخواد به این فکر کنه که من چرا همچین احساسی دارم. پس به هر ستای این در واقع دلایل ممکنه اون آدم این احساس رو سرکوب کنه و این اوضاع رو فقط بدتر میکنه. وقتی ما احساسی رو سرکوب میکنیم چه اتفاقی میفته؟ این خیلی نکته مهمیه. یکی از گلوگاه‌های مهم بحث اینه. اونجاشو با دقت بشنوید. وقتی ما احساسی رو سرکوب میکنیم اون احساس بد، اون بد بودن اون احساس از بین نمیره. احساسات اینجوری نیستن که با نادیده گرفتنشون برن پی کارشون، ولی حس بدشون میمونه، اما چرایی و دلایل اون احساس بد از بین میره، اونا قیچی میشه، اون حس بد میمونه و اینجوری اون مثلا خشمی که ما تو اون لحظه تجربه کردیم و چون ممنوع بوده، مثلا خشم راجع به خانواده‌مون بوده، راجع به والدینمون بوده، چون تو فرهنگ اون ممنوعه اون احساس رو سرکوب میکنیم، دلایل اون خشم رو قیچی میکنیم، ولی اون که از بین نمیره تبدیل میشه به اضطراب. یعنی احساس ممنوع، دردناک یا پیچیده‌ای که ما انکارش میکنیم نمیره پی کارش، به یه چیز مبهمی تبدیل میشه به نام اضطراب. یه اضطراب مدام که دلیل هم نداره. اینجا میرسیم به 4مین ویژگی یا علامت افسردگی نهفته. همیشه نگرانید و چون نمیدانید دقیقاً چرا، سعی میکنید با کنترل محیط یا اطرافیانتان اضطرابتان را کم کنید. فکر کنم دیگه با اون توضیح قبلی روشن شد دیگه. یعنی دوچار یک اضطراب مبهمن که واکنششون هم بهش اینه که این محیط پر از عدم قطعیت رو سعی کنن کنترل کنن که اون اضطراب از بین بره، در حالی که اون اضطراب ربطی به دلایل بیرونی و محیطی ممکنه نداشته باشه، به خاطر اون سرکوب احساسه که داره رخ میده. ویژگی 5 افسردگی نهفته اینه که احساس ارزشمند بودنتان ذاتی نیست و فقط وابسته به دستاوردهایتان است. جالب این است که به تعریف و تمجید هم بی‌اعتنایید. یعنی که شما ذاتاً برای خودتون ارزش قائل نیستید. وقتی این ارزش مشروطه، اگر چنان کار مهمی رو انجام بدید میتونید به خودتون پاداش بدید، اما اون پاداش هم زیاد طول نمیکشه. برای اینکه وقتی یه نفرم ازتون تعریف میکنه که چقدر اینجا کار خوبی انجام دادین، سعی میکنید از اون تعریف فرار کنید. دلیل ناخودآگاهش آنگونه که این روانشناس توضیح میده اینه که اون تعریف با باور مرکزی و اصلی شما راجع به خودتون که اینه که من بی ارزشم در تضاده. یعنی شما کلی تلاش میکنید به یه دستاورد برسید که راجع به خودتون احساس ارزش کنید،
ولی وقتی این دستاورد تو محیط عمومی عرضه میشه و کسی لایکش میکنه و میگه چقدر خوب، چه کار خوبی، از اون تعریف هم رنج میکشید، چون این شما رو در تقابل با اون باور اصلیتون قرار میده. احساس میکنید شیادید، احساس میکنید هنوز دستتون رو نشده، احساس میکنید کار اونقدری که بقیه فکر میکنن خوب نبوده و یا عالمه احساسای دیگه. 6. رفاه و آسایش و امنیت دیگران برایتان بسیار مهم است و مدام نگران دیگران هستید و برایشان کارهایی میکنید، اما اجازه نمیدهید آنها وارد دنیای درونیتان شوند. یعنی که در عین اینکه نسبت به بقیه، این باز به قبلی ربط داره، چون اون تشکری که شما ممکنه در قبال کاری که برای کسی انجام میدید دریافت میکنید، باز با اون باور اصلیتون در تضاد. برای همین اساسا نمیخواد کسی بفهمه که چقدر مهربونید، یعنی اینو نقطه آسیب پذیر خودتون میدونید. شناخت دیگران، حتی دوستاتون، غیر از دوستای خیلی نزدیک از شما، خیلی سطحیه و اینجا جایی که در واقع آدم میتونه از خودش بپرسه که آیا واقعاً تو این حلقه مثلا 20-30 نفر دور من کسی منو میشناسه یا اینکه نه؟ و این در واقع یکی دیگه از نشونه های همین افسردگی نهفته است. 7. ویژگی هفتم، آسیب و غم و اندوه و زخم شخصیتان را کوچک و ناچیز میشمارید و با خودشفقتی میانه‌ای ندارید. یعنی باورتون اینه که رنج‌های من که چیزی نیست. برای اینکه از تأسف خوردن به حال خودتون بیزارید، برای همین اساساً سمت زخم‌هاتون نمیرید. اما نکته اینه که بدونیم که شفقت با خود با تأسف خوردن به حال خود خیلی فرق داره. شفقت با خود یعنی بدونید چی سرتون اومده، چی گذشته با شما، بر شما، بدونید این چیز بی‌ارزش و چیز کم اهمیتی نیست چون شما رو ساخته، و بدونید این تاریخ شخصی چه تأثیری روی زندگی امروزتون داره. این تعریف شفقت با خوده که با اون تأسف با خود که چیزیه که آدمو فلج میکنه تو اون موقعیت خیلی متفاوت، جلوتر راجبش بیشتر حرف میزنیم. 8 اینه، درگیر شوک‌گذاری بیمارگونه اید. میدونید این باور که من از خیلی وضعیتم بهتره، میدونید تازه رنج‌های من به اون 7 ربط داره دیگه، ناچیز میشمارید و درگیر این شوک‌گذاری که در واقع وضعیت من از خیلی بهتره. اما سوال مهم اینه که از درون یا از بیرون؟ از بیرون ممکنه از خیلی بهتر باشه به لحاظ اقتصادی یا چیزهای مختلف، چون کمالگراها معمولاً آدمایی هستن که اچیورن و در واقع دستاورد به دست میارن، اگر محیط البته سالم باشه. ولی از درون حالتون چطوره؟ میدونید در مورد این حرف میزنه نویسنده که سلامت روان یه مسابقه با بقیه نیست، یه المپیک نیست که بگیم رنج کی بیشتره یا بدتره. و میگه آدمای در واقع کمالگرای افراطی درگیر یه جور اضطراب هم هستن که اگه شکر نکنم، اگه شکرگزاری نکنم، همین هم ازم گرفته میشه. قطعا شکرگزاری کار خوب و مثبتیه، قطعا این که ما نکات مثبت زندگیمون رو ببینیم خیلی خوبه، اما شکل افراطیش که منجر به این میشه که ما نقاط منفی یا زخمامون رو اصلا نبینیم، اون شکل بیمارگونه‌شه که میتونه در واقع ما رو از پا در بیاره. 9 ویژگی اینه که ممکنه مشکلات سلامت روان جانبی داشته باشید. در واقع 2 تاش میشه گفت 3 تاش خیلی رایجه: اختلال وسواس، اختلال خوردن که خودش 2 دسته است، پرخوری عصبی و کمخوری عصبی، کم اشتهایی عصبی، که اینا همش هم ریشش در واقع نویسنده میگه تو این موارد مربوط به اضطراب، به اون اضطرابی که ما نمیدونیم از کجا اومده، ولی با وسواس یا با پرخوری یا با کمخوری یه جورایی داریم در واقع اون رو آروم میکنیم. ویژگی 10 هم اینه که تو کار موفقید اما تو روابط عاطفی نه. برای اینکه کنترل کردن دیگران تو کار جواب میده اما تو رابطه عاطفی نه. برای اینکه مسئولیت پذیری بیش از حد تو محیط کار غالبا پاداش میگیره اما تو رابطه عاطفی الاکلنگ رابطه رو آنبالانس میکنه و در واقع رابطه رو از تعادل خارج میکنه. شما ممکنه یه جایی به یه نقطه‌ای برسید چون بهش نمیپردازید که انقدر مسئولیت و کار به تنهایی قبول کنید که در نهایت مجبور بشید که دیگری رو از دست بدید برای اینکه خودتون رو به دست بیارید. یعنی به این نقطه بحرانی برسه اگه براش کاری نکنید. برای همین تو کار موفقن غالبا اما تو روابط عاطفی نه.
نویسنده توضیح میده از این 10 تایی که گفتیم و یه بار دیگه سریع تیتراشو مرور میکنم، اگه 7 تا رو دارید شما در واقع درگیر کمال طلبی هستید که ممکنه به افسردگی نهفته برسه. اگر بیشتر از 9 تا رو دارید، یعنی 9 تا یا 10 تاشو، یعنی همش رو دارید، احتمالاً این در واقع موضوع کمی حادتره و باید جدی‌تر بهش فکر کنید. من یه بار دیگه این 10 تا مورد و تیتراشو میخونم، شما با دستاتون برای خودتون بشمارید که چند تاشو دارید و ببینید چند تا میشه. 1. صدای درونیتان دائما نکوهشگر و شرمنده کننده است. 2. احساس مسئولیت شدید و بیش از اندازه دارید. 3. برای دوری از احساسات دردناک و سرکوبشان ذهنتان را مدام مشغول نگه می‌دارید. 4. همیشه نگرانید و چون نمی‌دانید دقیقاً چرا سعی می‌کنید با کنترل محیط و اطرافیانتان اضطرابتان را کم کنید. 5. احساس ارزشمند بودنتان ذاتی نیست و فقط وابسته به دستاوردهاتونه. همه با دستاوردهاشون احساس ارزش میکنن اما شما فقط به اون وابسته اید. 6. رفاه و آسایش و امنیت دیگران برایتان خیلی مهم است و مدام نگرانشان هستید و برایشان کارهایی میکنید اما اجازه نمیدهید آنها وارد دنیای درونیتان شوند. 7. آسیب و غم و اندوه و زخم شخصیتان را کوچک و ناچیز میشمارید و با خودشفقتی میانه‌ای ندارید. 8. شوک‌گذاری بیمارگونه دارید. 9. ممکن است مشکلات سلامت جانبی مثل اختلال وسواس یا اختلال خوردن داشته باشید. 10. در کار موفقید اما در روابط عاطفی غالباً نه. این در واقع بخش اولی کتابه که راجع به این توضیح میده که در رابطه بین افراد کمالگرای افراطی با افسردگی نهفته چیه، چه ویژگی هایی داره و یه جور خودنگری داره برای اینکه ببینیم ما در واقع وضعیتمون چیست، چقدر درگیرشیم و چقدر در واقع نیازمند اینیم که به خودمون توجه بکنیم. بخش دوم کتاب راجع به التیامه، راجع به اینکه چه باید کرد اگر من تعداد ویژگی هام زیاده از این 10 تا و اینا رو دارم و احتمالاً درگیر افسردگی نهفته هستم، باید چه بکنم. ببینید چند تا نکته داره. اول این چند تا نکته راجبش حرف بزنم، اینا قلقای مهمیه، بعد بریم سراغ تکنیکایی که نویسنده پیشنهاد میده و همش راجبه در واقع یه جور خودنگری و خودشناسیه که کمک میکنه. یه نکته مهم اینه که همونجوری که گفتم یه مسئله قدیمی میگه اگه شبیه اردکه، مثل اردک شنا میکنه و مثل اردک کوواک کوواک میکنه، پس احتمالاً اردکه. نکته اینه که اگه فردی با افسردگی نهفته مثل یه شخص با افسردگی رایج به نظر نمیاد، یعنی شبیه اردک نیست، شبیه اردک شنا نمیکنه، شبیه اردک کوواک کوواک نمیکنه، اما ممکنه اردک باشه. میدونید، یعنی میخوام بگم تشخیص افسردگی نهفته تشخیص پیچیده‌ایه، تشخیص ساده‌ای نیست. خب پس یه نکته مهم اینه. گفتم اردک، یه چیزی افتادم توی دانشگاه استنفورد که خیلی آدمای کمالگرا اونجا چگالیشون زیاده و تعدادشون زیاده. یه سندرومی هست به نام سندروم اردک استنفورد. چند وقت پیش اونجا اوضاع سلامت روان دیدن که خیلی بحرانی شده، مثلا نرخ خودکشی، نرخ افسردگی، نرخ انواع اختلالات، اوضاع سلامت روان خوب نبود. وقتی بررسی کردن دیدن یکی از مهمترین دلایل یا شاید مهمترین دلایل که انواع رنج‌های روانی استنفورد رو فرا گرفته سندروم اردک استنفورده. داستان اینه که در استنفورد شما باید نابغه به نظر بیاد، یکی از خفن‌ترین دانشگاه‌های دنیاست دیگه، و در واقع نابغه به این شکل که انگار تلاشی هم برای نابغه بودن نمی‌کنید. خب یعنی یه اردک روی آب خیلی ثابت و با وقار به نظر میرسه، اما زیر آب یه پا زدن عجیب و غریب پرهرج و مرجی در کاره. دانشجویان استنفورد برای اینکه این پرکاری نبوده که در واقع تایید می شده، این نبوغ بوده، یعنی اگه تو بعد جوششی می بوده نه کوششی، چون اونجا پر آدمای نابغه است، اون تقلای زیر آبو از همدیگه پنهان می کردن.
اون چه که داشته براشون میگذشته، اون بیخوابی‌ها، اون نشدن‌ها، اون شکست‌ها، اون احساسات رو پنهان میکردن برای اینکه شبیه نابغه‌ای به نظر برسن که نبوغ از درونش میجوشه. و این کمال طلبی و اون افسردگی نهفته اوضاع در استنفورد اوضاع بیمناکی کرده بوده. حالا شروع کردن در واقع در مورد اینکه اینا بتونن شیر کنن، بتونن بگن، بتونن تقلای زیر آب رو به اشتراک بذارن با بقیه، دارن کلی برنامه انجام میدن. اما سوال این که اصلا در دانشگاه ما کسی به این ماجرا، به این اوضاع سلامت روان فکر میکنه یا نه که فکر نمیکنه فکر کنه. نکته دوم که نویسنده میگه، ببینید نویسنده این کتاب آدمیه که 25 سال راجع به این ماجرا کار کرده، مخصوصا تو دهه اخیر همه پژوهشاش راجع به این بوده. خب برای همین قلقا و چالش‌های این مسیر رو که یه آدم کمال طلب باش روبرو میدونه. و نکته دوم اینه که این سفر، این التیام، این درمان نباید به عنوان یه پروژه دیده بشه، قرار طول بکشه. میگه آدمایی که دچار کمالگرایی افراطی ان دوست دارن یه پروژه ببیننش در 1 ماه سریع جمعش کنن، التیام پیدا کنن و خوب شن. میگه نه، این فرق میکنه. اون چیزی که دلیل بیماری و رنج شما شده نمیتونه درمانش کنه. اون نگاه پروژه محور اینجا کار نمیکنه. اینم تذکر جالبیه. نکته بعدی اینه که کل تکنیکاش حول نوشتنه. و نویسنده میگه همه آدمایی که به من مراجعه میکردن که این مشکل رو داشتن یک گاردی با این نوشتنه داشتن، چون فکر میکردن بیفایده است. یعنی درمان در چیزیه که اتفاقا در نگاه اول ممکنه از نظر شما کار عبثی به نظر برسه، اما اعتماد کنید چون واقعا در نوشتن جادویی وجود داره. اما این نوشتن باید هدفمند باشه. کاری که نویسنده میکنه و این کتاب میکنه اینه که یه سری سوال خوب میپرسه، یعنی یه سری موضوع خوب برای فکر کردن به ما میده. بقیه کار با شماست. یعنی هیچ درمانی وجود نداره که از جیبش در بیاره و بگه این درمان در یک کلمه خودنگریه. نوشتن بهش کمک میکنه و اون نوشتن اگه موضوع سوالات خوب و درست باشه که به هدف میخوره، اون وقت میتونه خیلی بیشتر و سریعتر هم کمک کنه. خب یکی از سوالایی که میپرسه، یکی از خودنگری‌های مهمی که میگه باید راجبش بنویسید، اینه که فکر کنید که راهبردهای شما برای بقا چی بوده. این خیلی مفهوم مهمیه. سالم بوده یا ناسالم بوده. بذارید مثال بزنم. ببین همه ما در کودکی، اگر کودکی پرتنشی یا توی خانه در واقع پرتنشی زندگی کردیم که اکثرمون کردیم، یه جایی برای اینکه زنده بمونیم، برای بقا مجبور بودیم یه راهبردی رو در واقع بسازیم و بر اساس اون بتونیم اون شرایط بد رو تحمل کنیم. مثلا توی خونه پرتنش که دائما دعوا و اینا وجود داره، ممکنه یه بچه راهبرد بقاش خوشایند بودن در واقع باشه. اینو انتخاب کنه که با خندوندن بقیه در واقع سعی کنه که خوشایند و در واقع قابل قبول به نظر بیاد. یکی ممکنه به خیالاتش فرار کنه، یعنی راهبرد بقاش این باشه که بره تو دنیای فانتزی ذهنیش. یکی ممکنه بمونه و بجنگه و والدینش بشه، یعنی راهبردش برای بقا حل مشکل یا مسئله باشه، ورود باشه. و برای بچه مثلا شاید 10 ساله 9 ساله اون خیلی مسئولیت بزرگیه، مأموریت غیر ممکنیه. یکی ممکنه نامرئی بشه، یکی ممکنه بخواد با درس خوندنش در واقع خودشو نشون بده یا بهش فرار کنه، یا چیزای مختلف. نویسنده میگه اول به این فکر کنید، بنویسید که راهبرد من برای بقا احتمالاً چی بوده. یعنی من حتما در کودکی داستانی رو از سر گذروندم که دچار کمالگرایی افراطی و بعد افسردگی نهفته شدم و یکی از ریشه های این اون راهبردیه که من برای بقا انتخاب کردم، اما هنوز دارم اون رو انجامش میدم. یعنی دیگه یادم رفته که تو اون خونه نیستم، دیگه یادم رفته که جام امنه، دیگه یادم رفته که نیاز ندارم خوشایند همیشه به نظر برسم، یا این مشکل دیگه مشکل من نیسته بخوام حلش کنم. پس این مسئله مهم اینه. یه موضوع انشاء دیگه که بهش فکر کنیم، راهبردهای بقای شما چی بودن. دقیقاً اینجوری می‌نویسید که نقشی که در کودکیتان بازی می‌کردید چه بوده؟ آیا هنوز دارید همون نقش رو بازی می‌کنید؟ اگه ایفای اون نقش رو الان متوقف کنید چه اتفاقی میفته؟ مثلا اینکه الان خوشایند نباشید چه اتفاقی میفته؟ چقدر بقاتون الان در خطره؟ آیا همه هویت شما وابسته به اون نقشه؟
به اینا خیلی سوالای خوبیه و در واقع که بنویسیم خیلی درا برامون باز میشه که اصلا داریم چی کار میکنیم. خیلی از ما بزرگ نمیشیم، تو اون وضعیت کودکی فقط میمونیم، فقط پیر میشیم، بزرگ نمیشیم. یه نکته دیگه که نویسنده میگه اینه که باز رو فرق تفاوت افسردگی رایج بالینی و در واقع افسردگی نهفته بحث میکنه. میگه تو افسردگی رایج بالینی متضاد اون افسردگی سرزندگیه، یعنی اون آدمی که افسردگی رایج بالینی نداره سرزنده است، اما در افسردگی نهفته متضادش ارتباط با خویشتنه. یعنی اگه افسردگی رایج بالینی نبود سرزندگیه، افسردگی نهفته نبود یا فقدان خویشتن پذیریه. تو خودتو نپذیرفتی آنگونه که هستی و دلایلش حتما باز به کودکی برمیگرده. تو افسردگی رایج بالینی این پیوند فرد با جهان بیرونه که خیلی مهمه، تو بعد فرد و حل بدی وارد جهان بیرون. تو افسردگی نهفته پیوند فرد با جهان بیرون خوبه، اتفاقا همه کارا رو میکنه، نقطه اتکا هم هست. جایی که ایراد داره پیوند فرد با جهان درونیه، یعنی با همون ارتباط با خویشتنه. خویشتن پذیری با ملاقات با خودمون حاصل میشه. ما خیلیامون مدت هاست خودمون رو ملاقات نکردیم، مدت هاست یه قهوه با خودمون نخوردیم، با خودمون، با اون خویشتنمون یه حرف در واقع صحبت نکرد. این کمک میکنه به اینکه در واقع برای اینکه راهبرد بعدی رو بگم کمک میکنه که ضرورتش رو بدونیم. یکی دیگه از توصیه های نویسنده نوشتن یه نامه است به شما وقتی که کودک بودید، یعنی به شخصیت شما در کودکی، به مشتبای 9 ساله، 10 ساله، 4 ساله، 5 ساله. اگه عکس خودتون عکس از کودکی دارید کمک میکنه برای اینکه شاید لوس به نظر برسه ولی محرک هایی رو در ذهن شما اون بیدار میکنه و به اون کودک حول 2 موضوع. ببینید آدمی که 25 سال راجع به موضوع کار میکنه چقدر خوب سرنخ میده. حول 2 موضوع به اون کودک بنویسید. یک، باش همدلی کنید نسبت به شرایطی که از سر گذرونده، چون اون کودک نیاز به پذیرفته شدن داره با همه نقص‌هاش، با همه نادانسته‌هاش، با همه رنج‌هاش. و 2، اینکه بهش بگید که چه چیزی رو نیاز داره بدونه. یعنی شما چی میتونید بهش بگید؟ اگر میتونستید به خودتون در 9 سالگی تقلب برسونید، یه چیزی در گوش خودتون در کودکی بگید، بهش چی میگفتید؟ با عقل الانتون، با تجربه الانتون. التیام به اضافه اون در واقع چیزی که اون کودک باید بدونه کمک میکنه. نخای ارتباط با خویشتن رو کمک میکنه که در واقع ما بتونیم بسازیم. یه خودنگری دیگه میگه که یه چیز جالب دیگه راجع به کمال طلبی میگه که 3 جور کمال طلبی داریم. داره طولانی میشه ولی خب جالبه که از زاویه‌های مختلف نگاه میکنه. کمال طلبی خودمدار. کمال طلبی خودمدار برای خودش کمال طلبه، کاری به بقیه نداره، یعنی خودش باید استانداردهای بالا داشته باشه. 2، کمال طلبی دیگر مدار. برای دیگران کمال طلبه، خودش پاهاشو انداخته رو خودش و خلاصه از خودش چیزی نمیخواد، ولی نسبت به فرزندش، نسبت به همسرش، نسبت به همکارش کاملا کمالگراست، اما خودش اوکیه. و 3مین کمالگرای مطلوب جامعه است که باید یه سری معیارهای بیرونی جامعه رو بسازه و در واقع تو عرصه عمومی اونجوری به نظر بیاد، درونش تو خلوتش کمالگرا نیست. خب بین این 3 نوع یه نکته مهم اینه که میگم خیلی قلق میدونه این نویسنده، اینه که میگه رابطه کمالگرایان دیگر مدار و کمالگرایان خودمدار منجر به همین در واقع کمالگرایی افراطی میشه، چون قربانیش اون کمال طلب خودمداره. یعنی اون همینجوری آماده است که نسبت به خودش سخت بگیره، میخه. یه چکش هم پیدا میشه که آماده است که کمالگراییشو، کاری که برای خودش نمیکنه رو روی دیگران فرافکنی کنه و این میخ و چکش یکی از مسموم ترین رابطه های ممکن رو میتونن با هم بسازن. راجع به والدین توضیح میده که اگه تو این رابطه باشن، تو اون نامه به اون کودک باز میتونه سرنخ باشه. تو نمونه های زیادی دیده اینو. باز یه نکته دیگه‌ای که میگه راجع به جادوی دوستیه. در مورد اینه که اگر در اعضای خانواده‌تون کسی نیست
که شما بتونید کمی آسیب پذیریتون رو نشون بدید، به اشتراک بذارید، وسط یه بحثی از قصتون بگید، از چیزی که ناراحتتون کرده بگید. اینو شاید بتونید تو جمع دوستی پیداش کنید. خب در واقع ولی ما اینم داریم از دست میدیم تو دنیا، یعنی تو جمع دوستا ما خیلی عمیق نمیشیم با هم غالبا، البته استثناهایی وجود داره، برای اینکه درگیر بازیم. یعنی من توصیه‌ام اینه که یه ذره صدای موزیک رو کم کنیم، یه دست کمتر مافیا بازی کنیم، یه پیک کمتر بخوریم، برای اینکه یه ذره همو بشناسیم و یه ذره صدای همدیگر رو بشنویم، چون به تاثیر معجزه آسایی داره که این فرصت رو به آدمی که در واقع درگیر این افسردگی نهفته است بدیم که اون یه جایی در حد خودش، در حد چند جمله بتونه حسش رو یا قصه‌ش رو به اشتراک بذاره. خیلی کمک میکنه، چون عموما خانواده عامل همچین اتفاقی، خود خانواده سخت میتونه کمک کنه. پس این راهنمایی خوبی در مورد دوستان. نویسنده میگه برای شما راحت نیست به عنوان یک کمالگرا، میدونم که در واقع به اشتراک بذارید، اما واقعا لازمه که اجازه بدید که کسی از درگیری هاتون خبر داشته باشه. توضیح میده که التیام فرایندی نیست که بتونید تو تنهایی مطلق طیش کنید. در عین اینکه رون نوشتن، اون خودنگری تاکید میکنه، معتقد از یه جایی به بعد این نمایش، این قصه باید یک شنونده، یک بیننده داشته باشه. یعنی کسی باید سهیم بشه درش و بپرسید از خودتون چه کسی در تیم شماست، چه کسی تو تیم شما که میتونه اون آدم خیلی هم به شما نزدیک نباشه. اتفاقا جالبه که تجربه زیستش میگه اون آدم ممکنه حتی یه لایه دور باشه از شما، برای همین بشه راحت تر باش ارتباط گرفت و حرف زد. میگه 3 تا تجربه، نویسنده میگه که 3 تا ترس و مانع تو آدما دیده که قصه‌شون رو به اشتراک نمیذارن. یکی اینه که میترسید با این اطلاعاتی که به دیگران میدید ممکنه چیکار بکنن، چون شما تو موضع آسیب پذیر قرار میگیرید. 2، میترسید تصورشون از شما عوض شه، دیگه اون چهره بی‌نقص نباشه. و 3، میترسید که از همه پرتکرارتره، میترسید کلاً بیفایده باشه. هر 3 تاشو بحث میکنه و توضیح میده که اینطور نیست. اگر آدم درست رو انتخاب کنید، اون با اون اطلاعاتیش کاری نمیکنه، تصورش از شما عوض میشه اما صمیمانه تر میشه. و 3 اینکه اصلاً بیفایده نیست، اصلاً بیفایده نیست. بسیار میتونه کمک کنه. توی کتاب تقریبا کودکانه میخوندم که یه شخصیتی از یه شخصیت دیگه‌ای، فکر کنم از یه شخصیت اسب بود، که میپرسید شجاعانه ترین حرفی که تا حالا زدی چی بوده؟ و اون جواب میده کمک. یه جا تو زندگیم گفتم کمک. کمک خواستن به معنی تسلیم شدن نیست، اتفاقا برعکس، به معنی اینه که شما نمیخواید تسلیم شید. کسی که کمک میخواد نمیخواد تسلیم شه، اوج شجاعت رو نشون میده. کمک بخواد و این خیلی میتونه کمک کنه. حرف زدن میتونه کمک کنه. من فکر میکنم این رنج کمال طلبی، چون خیلی هم رنج نسلی و جمعیه، ما میتونیم تو فضاهای عمومی حتی راجبش شروع کنیم، براش در موردش حرف بزنیم. یعنی یه تاپیکی بشه که آدما، حتی غریبه ها، بتونن در واقع بگن که رنج مشترکشون چی بوده تو این در واقع مسئله. نویسنده در مورد این حرف میزنه، از یک در واقع خودکشی تلخی حرف میزنه که یه در واقع دانشجوی دونده خیلی بی‌نقصی به نام مدی هالران انجام داده که خیلی در واقع اطرافیان و جامعه رو تکون داد. ولی اونجا آدما رفتن تو جامعه آمریکا، رفتن که ببینن چرا دختری که تو همه عکساش میخنده و قویه و ورزشکاره و میدوه و سالمه، چرا از ساختمون 9 طبقه خودش رو میندازه پایین. و نکته اینه که این ریشش کمال طلبیه. حتی مدی توی کتابی که آنچه مدی را فراری داد، کیت فیگن نوشته، توضیح میده که شاید مدی میخواست بر داستان زندگیش کنترل داشته باشد، حتی در آخرین لحظات، حتی در خودکشیش، که گویای این پیام بود که زندگی چگونه از پا درش آورده است. از ظواهر امر پیدا بود که همچنان به نمایش تصویری موقرانه و قاطعانه از زندگیش اهمیت میداد. در حالی خودش رو انداخت پایین که خودکشیش با دقت یک پرفکشنیست طراحی شده بود و هدایا و نامه ها و چیزایی که برای اطرافیانش باقی گذاشته بود هم همینطور. میدونید مهمه که این سرنخ مهمیه که بهش فکر کنید.
ما حوادث تلخ برامون پیرامونمون رخ میده، اما هیچ کس نمیره کمی عمیق‌تر شه و بگه خب ریشش چیه، چه اشتراکاتی با دیگران داره، چطور بفهمیمش، چطور پیشگیری کنیم ازش. مدام تو فرهنگمون انکار میکنیم. یه نکته دیگه که نویسنده میگه راجع به آزادی عاطفیه. آزادی عاطفی. دوستان، من به این نتیجه رسیدم که آغاز آزادی درونی آدم است. و وقتی ما به خودمون نگاه میکنیم میبینیم اتفاقا آزادی عاطفی و احساسیمون گروگان گرفته شده. آزادی احساس کردنمون گروگان گرفته شده. یه نکته‌ای که نویسنده راجبش حرف میزنه در مورد این ماهیچه های صورت و خیلی جالبه. ببینید ماهیچه های صورت ما، نخاش، خیلی وقتا تو فرهنگی که مثلا کمالگرایی درش خیلی ترویج میشه به درون ما و به احساسات اصیلمون وصل نیست. یعنی منظورم اینه که این ماهیچه‌های صورت و تعجب کردن و خشمگین شدن و خندیدن و همه اون احساسات، ناراحت شدن و احساسات درون ما تعیین نمیکنه. انگار نخای ماهیچه‌های صورت ما به جای بیرون از ما وصله، به هنجار، به فرهنگ، به خوب و بد، به چیزایی که یاد گرفتیم، اونا داره تکونش میده. من خودم تازه فهمیدم که چقدر الکی جایی مجبور شدم تعجب و بازی کنم در حالی که تعجب نکرده بودم. مجبور بودم خنده رو بازی کنم در حالی که خنده‌دار نبوده اون موقعیت. شاید عصبانی هم شده بودم. یعنی نخی که صورت منو تکون میداده به درونم وصل نبوده، به بیرون وصل بوده. کل کاری که تو این پروسه کمالگرا میکنه اینه که این نخا رو دونه دونه باز کنه و تا جایی که میتونه تعداد بیشتری رو به درونش وصل کنه و اجازه بده که احساساتش رو احساس کنه. چه اسارتی از این بیشتر که یه آدم حق نداشته باشه و اجازه نداشته باشه که احساساتش رو احساس کنه. یعنی اگه ناراحتیش رو نشون بده صورتش. و بسیاری از ما اینیم، یعنی بسیاری از ما این نصب شده تو ذهنمون که حتی احساساتمون نمیتونیم احساس کنیم. نویسنده توضیح میده یه جای جلوتر که یا احساستو احساس میکنی یا زندگیش میکنی، یا درد رو احساس میکنی یا تبدیل میشه اون درد به کل زندگیت. آنچه درونت انکار میکنی، جمله یونگه، در بیرون به تقدیرت تبدیل میشود. هزینه ارتباط برقرار نکردن با درد این است که کورکورانه زندگیش کنی. میبینید وقتی در واقع از این مفهوم درخشان آزادی عاطفی حرف میزنه، منظورش اینه که اگر تو آزاد بذاری خودتو که احساس کنی، اون وقت اولین قدم رو برای آزادی برداشتی. اون وقت بسیاری از دردها رو میتونی اتفاقا با قدرت بیشتری در واقع باشون مواجه بشی. باز یه داستان دیگه اینه که میگه بنویسید در مورد کمالگرایی. میگه با این شروع کنید که من یک کمالگرام و این آغاز درمانه، پذیرش این آغاز درمانه. میگه برای درک بهتر این بنویسید که توی زندگی روزمره، تو متن زندگی روزمره‌تون، خب در واقع چه واکنشی توی 24 ساعت گذشته داشتید که اون حاکی از اون کمالگرایی. بنویسید، مورداشو بنویسید. من همیشه میگم فهم اسارت آغاز آزادیه. فهم این که ما اسیر چه استانداردهای کمالگرایانه‌ای هستیم و اینا رابطه ما با خودمون رو مسدود کرده، آغاز اینه که ما رابطمون با خودمون دوباره برقرار بشه. این هم نکته به نظرم جالبی بود. میگه که باز یه چیز مهم میگه با چیزهای کوچیک شروع کنید. اگه میخواید تغییر رو انجام بدید تو خودتون، مثل بازی جنگا بهش نگاه کنید. این برجای چوبی، به این فکر کنید که کدوم چوب رو بردارید که کل برج فرو نریزه. یعنی درمان قرار نیست خیلی اگریسیو و خیلی مثلا تند باشه. آروم آروم شروع کنید. وقتی لیست مینویسید از رفتارهای کوچیک شروع کنید. از مثلا به دوش کشیدن افراطی مسئولیت دارید، از مسئولیت‌های کوچیک شروع کنید که اونا رو دیگه به عهده نگیرید. میدونید این هم در واقع میتونه کمک کنه. این رو در واقع قلقاییه که داره. میگه تو این مسیری که میخواد شروع کنید جان پناه بسازید. برای اینکه خیلی آدم وقتی شروع میکنه به احساس کردن و به یاد آوردن تاریخچه شخصیش، ممکنه بسیاری از گسل‌های دردناک توش فعال بشه. پس نیاز داری یه جان پناه داشته باشی که میتونه یا یه دوست باشه
یا یه محیط امن، یه شبکه حمایتی باشه، یا یه کاری باشه که دوست داری اونو انجام بده. مثلا برای یه نفر ممکنه ورزش کردن جان پناه باشه، پس میگه حتما تو این فرآیندی که شروع میکنید ورزش رو جدی ادامه بدید. برای یه نفر نقاشی کشیدن، برای یه نفر چه میدونم کار با گل و سفال، برای یه نفر هر چی. به این فکر کنید چی شما رو قوی تر میکنه. شما به همه زورتون نیاز دارید تو این مسیر و به جاهای جانپناهایی که تو این طوفانی که زندگی رو فرا میگیره برید توش قوی تر شید و دوباره به سفرتون ادامه بدید. یه چیزی که دوباره میگه بنویسید اینه که پرتکرارترین گفتگوهای درونیتون رو شناسایی کنید. چی میگید به خودتون؟ اون همون صدای شماتتگر چی میگه؟ بنویسیدش. بسیار قدرتش کم میشه وقتی مینویسیدش. وقتی ناخودآگاه و خودآگاه میکنیم، وقتی چیزی رو از تاریکی زیر نور میاریم، بهتر میتونیم ببینیمش. پوچ بودنش هم میتونیم بیشتر درک کنیم و این باز جادوی نوشتنه. اگه اون صدای شماتتگر هست و مینویسید، بعد چند تا سوال بپرسید. صدایی که دعواتون میکنه چرا اینطور فکر میکنه؟ چرا اینطور با خودتون حرف میزنید؟ آیا حق با شماست یا نه؟ یعنی واقعا شما اینجا مقصرید یا بیش از حد خودتون رو مقصر میدونید؟ آیا ربطی به کودکیتون داره؟ سوال بعدی، اون ربط چیه؟ آیا میخواید این چرخه تکرار بشه؟ و نکته مهم اینه که دوستان تا ما درمان نشیم این چرخه رو نادانسته به فرزندانمون منتقل میکنیم و شریفترین آدمهای هر نسل اونهایی هستند که چرخه رو متوقف میکنن، اونهایی هستند که زخمهاشون رو تکرار نمیکنن، خودآگاهش میکنن و نمیذارن به نسل بعدی برسه. اگه تا اینجا جمع بندی کنم، این در واقع حرف نویسنده اینه که با نوشتن، با ارتباط با محیط بیرون، با ارتباط با خیشتن، ما بفهمیم من چه احساسی دارم، چرا این احساسو دارم و شروع کنم آروم آروم احساسو بروز بدم که همون در واقع مثلا مثالش همون صدای شماتتگر میتونه باشه. یه توصیه دیگه میکنه، میگه برای دوره سوگ آماده باشید. وقتی آدم میفهمه که مثلا ممکنه یه نفر 40 سال نفهمه که والدینش، پدر یا مادرش ناخواسته باهاش چی کار کردن، وقتی بعد 40 سال اینو میفهمه حتما یه دوره سوگ داره و تو باید این دوره سوگ رو اجازه بدی که درت رخ بده. یعنی دوباره پناه نبری به انکار، بذاری این اتفاق بدیه ولی این سوگ سخت‌ترین سوگ ها در آدم ها بالاخره به یه التیامی میرسه. این سوگ هم حتما میرسه، اجازه تجربه کردنش رو بدیم. در مورد آیین حرف میزنه، میگه یه نشونه وقتی میخواید شروع کنید به تغییر، یه نشونه رو شروع کنید. مثلا یه گلدون جدید بخرید. اینا به ظاهر لوساول خیلی کمک میکنه. یه گلدون که اونجا نشون میده شما شروع کردید به اینکه افسردگی نهفتتون رو التیام بدید. و باز حالا موارد دیگه هم هست که گفته. یه جای نویسنده میگه، بحث رو جمع کنم دیگه، میگه ما جز داستانی که مدام تکرار میکنیم، ویرایش میکنیم، سانسور میکنیم و توی سرمان بهش شاخ و برگ میدهیم چی هستیم؟ فهم عناصر داستانمون، فهم این که این داستان زندگی منو چه چیزایی ساخته کمک میکنه تو خلق دوباره خودم قوی تر و قوی تر باشم. کمال طلبی از دور ممکنه خیلی چیز شیکی به نظر برسه که خیلی هم بهش افتخار میکنن، من کمالگرام، ولی اگه آدمی واقعا درگیر این کمالگرایی باشه و شدید، میدونه که مثل یه سیاه چاله‌ای میمونه که هر چیز خوبی تو زندگی رو میبله. میدونید؟ و آزادی احساسی اینه که ما این قدم به درون این تاریکی و این سیاه چاله بذاریم و ببینیم از چی تشکیل شده برای اینکه جادوش رو و نفرینش رو باطل کنیم. آخرین جمله رو بگم و اون اینه که ببین دوستان، ما تو اون چیزی که ازمون ساختن در کودکی، فرهنگ، نظام آموزشی، خانواده، محیط، ما در اون چیزی که ازمون ساختن آزاد نبودیم. ولی در اون چیزی که میتونیم الان از خودمون بسازیم تا حد بسیار خوبی هم آزادیم هم مسئول. و این کتاب برای من یه تلنگری بود برای اینکه شروع کنم و تلاش کنم چیز بهتری از خودم بسازم. خیلی ممنون که ما رو تماشا کردید. براتون بهترین آرزوها رو دارم.